سلام، به دنیای خیاطی ظریف خوش اومدید. 90% از کسایی که با چرخ ژانومه کار میکنن ماسوره‌شون اشتباه پر میکنن. ببین تو هم جزوشونی یا نه. تو اولین مرحله باید نخ رو به این سمت هدایت کنیم و به صورت ضربدری از این اهرم رد کنیم. حالا تا حالا دقت کردید به سوراخ‌های روی ماسوره؟ ببینید اینجا به درد میخورن. از سوراخ‌هایی که روی ماسوره هست نخ رو از داخل به بیرون عبور میدیم، چند دور با دستمون نخ رو روی ماسوره محکم میکنیم و بعد روی این قسمت که مخصوص پر کردن ماسوره هستش قرار میدیم و به سمت راست فشارش میدیم. یه صدای تیک میشنوید که نشون میده ضامن ماسوره گیر رو فعال کردید. اگه پدال رو فشار بدید ماسوره شروع میکنه به پر شدن. حواستون باشه بعد از پر کردن ماسوره این اهرم رو برگردونید سر جاش وگرنه چرخ نمیدوزه. این مراحل رو به ترتیب انجام بدید وگرنه در حین فشار دادن پدال میبینید ماسوره از جای خودش بالاتر میره، نخ داره روی ماسوره گیر میچرخه یا نخ شل روی ماسوره جمع میشه. اگه این آموزش براتون مفید بود یه لایک کوچیک بزنید. برام بنویس تو با چه مدلی از چرخ ژانومه کار میکنی. هر آموزشی یه قدم به سمت حرفه‌ای شدن. همین که تا اینجا دیدی یعنی داری رشد میکنی. چرخ خیاطی ژانومه رازهای زیادی داره. این فقط یکیش بود. با ظرافت بدوز، با عشق بساز.